تصویرهای اسلو موشن همیشه جذابن، مخصوصا اگه سوژه چیزی باشه که عادت نداریم با سرعت کم ببینیمش. یه سوژه ساده مثل افتادن یه توپ توی یه دونه ظرف، این رو اگه با سرعت عادی ببینیم میشه این. اما اگر همین سوژه ساده رو ما به صورت اسلو موشن تصویرش رو بگیریم میشه این. امروز میخوایم در مورد این صحبت بکنیم که چطور میتونیم تصاویر اسلو موشن بگیریم با دوربین فیلمبرداری که دم دستمون هست. سلام رفقا، چطورین؟ من حسام بختیارزاده‌ام. لطفاً همین اول ویدیو لایک رو بزنید، سابسکرایب هم بکنید اگر تا الان سابسکرایب نکردین. اینجوری الگوریتم‌های یوتیوب میفهمن که ویدیوهای من مورد توجه شماست و بیشتر ریکامند میشه و باعث میشه بیشتر دیده بشه. امروز می‌خوایم در مورد فریم ریت یا فریم بر ثانیه یا FPS frames per second صحبت بکنیم. این هم یکی از اون نکات خیلی مهمیه که توی فیلمسازی باید بلد باشیم. توی اپیزود قبل در مورد رزولوشن و اسپکت ریشیو صحبت کردیم. این سری در مورد فریم بر ثانیه و FPS، اینکه ویدیو چند فریم بر ثانیه باشه و چه تفاوتی تعداد مختلف فریم ها بر ثانیه توی خروجی تصویر ایجاد میکنن. ویدیو چیه؟ تعدادی تصویر، یعنی عکس پشت سر هم که پخش میشه. بچه بودیم این اسباب بازی بود، اینجوری میچرخوندیم، از توش گردونه بود، اسمش چی بود یادم نمیاد، میچرخوندیم، از توی این شکافا نگاه میکردیم و تصویر متحرک میشد. ویدیو همینه، تعدادی تصاویر پشت سر هم که پشت سر هم با یک سرعت مشخصی پخش میشن و باعث میشه شما تصویر رو متحرک ببینید. این که توی ثانیه چند تصویر پخش بشه، این معنای فریمز پر سکند یا فریم بر ثانیه است. مثل اسپکت ریشیو و مثل رزولوشن، فریم بر ثانیه ها و FPS های مختلفی استاندارد هست که استفاده میشن. هر کدوم هم کاربردهای مختلفی دارن. یکی از این فریم بر ثانیه ها 16 فریم بر ثانیه است. یه ویدیو ممکنه 16 فریم بر ثانیه باشه، یعنی توی هر ثانیه 16 فریم پخش بشه. مثل فیلم‌های قدیمی چارلی چاپلین، تصاویر یه خورده بریده است و خیلی نرم نیست. اون در هر ثانیه 16 فریم داره پخش میشه. FPS بعدی میشه 24 فریم بر ثانیه. وقتی ما میگیم 24، اکثر اوقات 90% اوقات منظورمون 23/976 هستش. این هم یک عدد استانداردیه، 23/976. تصویر میتونه 23/976 فریم در ثانیه برای مخاطب پخش بشه تا تصویر حرکات تقریبا نرم باشن. توی 23/976 که تقریبا تمام فیلم سینمایی که میبینین، تمام سریالایی که میبینین با این FPS دارن تولید میشن و پخش میشن، تصاویر یه نموره خیلی کم تصاویر بریده است و خیلی نرم نیست. چرا؟ عادتی که مخاطب داره فیلم ها رو اینجوری ببینه. وقتی فیلم ها با 24 فریم بر ثانیه یا همون 23/976 فریم بر ثانیه ضبط میشه و ادیت میشه و پخش میشه، تصاویر اون مقدار از بریدگی و تیکه تیکه پخش شدن، به قول خارجی چاپی پخش شدن رو داره، خیلی کم، که چشم ما عادت داره و وقتی اینجوری تصویر رو میبینیم میگیم تصویر سینمایی هستش. توی اپیزود قبلم گفتم بعضی مؤلفه‌ها هستن که باعث میشه تصویر خصوصیت‌های تصویر سینمایی رو پیدا بکنه. یکیش اسپکت ریشیو بود، یکیش رزولوشن بود. یکی دیگه از اونها اینه که تصویر 24 فریم بر ثانیه یا 23/976 فریم بر ثانیه باشه. پس اگر میخواین فیلم تولید بکنین، اگر میخواین ویدیو تولید بکنید، به 23/976 یا 24 فکر بکنید، نه سراغ FPS های بالاتر. مرحله بعدی 25 فریم بر ثانیه، اختلافش خیلی کم و 24 تقریبا نامحسوسه، اما اینم یکی از استانداردهایی که استاندارد سینمایی نیست، استاندارد تلویزیونیه برخلاف 23/976. اما دیگه اینم هست دیگه، 25 فریم بر ثانیه یکی از استانداردهای مهمیه که تلویزیون کشور ایران هم پخشش به صورت 25 فریم بر ثانیه است. بعد از این بخوایم یه پله بریم بالاتر، 29/976 یا همون 30 فریم بر ثانیه است. 30 فریم بر ثانیه چیه؟ 30 فریم بر ثانیه هم یک استاندارد باز تلویزیونیه، اما برای یک سری دیگه از کشورها. توی 30 فریم بر ثانیه تصاویر نرمتر پخش میشن، یعنی یک موشنی داشته باشید، یه چیزی از این ور کادر بیاد به این ور کادر، تصاویر نرمتر و روونتر
دیده میشن توش و مثل اینکه تصویر رو فرضاً با موبایل گرفتین. معمولاً پیش‌فرض ویدیوهای موبایل 30 فریم بر ثانیه است، 29.976 فریم بر ثانیه است. پس چی؟ یعنی دوربین 30 تا عکس داره میگیره در هر ثانیه و اینها رو 30 تا عکس در ثانیه داره پخش میکنه. یه لول بخوام بریم بالاتر، FPS بعدی که استاندارده و استفاده میشه 60 فریم بر ثانیه است. اما 60 فریم بر ثانیه دیگه استفادهش به همین راحتی نیست. یعنی اینطوری نیست که شما بخواید پخش بکنید توی ویدیوتون تا 30 فریم اوکی، همون چیزی که میبینید رو با همون سرعت پخش میکنید تقریبا. البته اما ما میتونیم یه کار دیگه بکنیم. اگر تجهیزاتمون، اگه دوربینمون و اون تجهیزاتی که داریم باش تصویر ضبط میکنیم قابلیت این رو داشته باشن که از 30 فریم به بالا تصویر بگیرن، ما یک قابلیتی رو پیدا میکنیم که تصاویرمون رو اسلو موشن بکنیم. یعنی چی؟ فرض بکنید ما این حرکت افتادن توپ رو با 30 فریم بر ثانیه یا با 24 فریم بر ثانیه بگیریم. وقتی که خروجی میگیریم تصویر رو با همون 24 فریم بر ثانیه اینو همین جوری میبینیم. اما اگر ما این رو با 60 فریم بر ثانیه بگیریم، اون 60 فریم رو میایم چیکار میکنیم؟ میایم میکشیمش. چجوری؟ یک ویدیویی که 60 فریم بر ثانیه ضبط شده، یعنی بین هر ثانیه 60 تا دونه تصویر گرفته شده، این رو بخوایم بیایم ادیتش بکنیم در فضای 30 فریم بر ثانیه، چی میشه؟ ما هر ثانیه‌مون توی ادیت، توی خروجیمون 30 تا فریم هست، اما دوربینمون توی هر ثانیه 60 تا فریم گرفته. چیکار میتونیم بکنیم؟ خیلی راحته. میتونیم فیلم رو بگیریم بکشیمش 2 برابرش بکنیم. یعنی ما بین هر ثانیه اون وقتی 60 فریم هست اینو میگیریم 2 برابرش میکنیم، تعداد فریم بین هر ثانیه ادیتمون میشه 30 تا. یعنی هر یک ثانیه‌ای که فیلم برداری کردیم توی 2 ثانیه پخش میشه. پس تصویر ما سرعتش نصف میشه. ما نرم افزار تدوینمون رو فرضاً 30 فریم بر ثانیه گرفتیم. ما تایملاین ادیتمون 30 فریم بر ثانیه است. یعنی بین هر ثانیه‌مون 30 تا فریم جا داریم تصویر بذاریم. وقتی یه ویدیویی از دوربین گرفتیم که 60 فریم بر ثانیه ریکورد شده، میتونیم چیکار کنیم؟ این 60 فریم بر ثانیه رو ویدیوشو بگیریم بکشیم، بزرگش بکنیم تا 2 برابر تا بیاد تو تایملاین 30 فریم بر ثانیه ما قرار بگیره. پس هر یک ثانیه از ویدیویی که 60 فریم بر ثانیه گرفته شده توی نرم افزار تدوین ما میتونه بشه 2 ثانیه. از تصاویر ما 50% سرعتش کم میشه. حالا شما همین رو فرض بکنید که سرعت بردیم بالا. فکر کنید دوربین ما مثلا 180 فریم بر ثانیه گرفته. این ویدیویی که 180 فریم بر ثانیه، یعنی توی هر ثانیهش 180 تا عکس هستش، رو بیایم اگر بندازیم در یک تایملاینی که 30 فریم بر ثانیه هستش، شما 6 برابر میتونید تصویر رو بکشید، سرعتتون 1/6 بشه، سرعت پخش فیلم 1/6 بشه. دوربینای تخصصی که برای کار اسلو موشن ساخته شدن، این تعداد فریم بر ثانیهشون خیلی بالاست. 1000 که هیچی، 2000، 5000، 10000، 15000 فریم بر ثانیه دوربینای فانتوم فلکس میگیرن. اما خیلی از دوربینایی که ممکنه شما داشته باشین 60 فریم رو معمولا میگیرن دیگه. 60 فریم بر ثانیه رو میگیرن. یعنی شما اگه 60 فریم رو بگیرید، ویدیو رو بیاین توی فضای 30 فریم بر ثانیه ادیت بکنید، خیلی راحت بدون اینکه کوچکترین افت کیفیتی داشته باشین میتونید سرعت تصویرتون رو نصف کنید. حالا ما الان چیکار کردیم؟ یه دونه لیوان آبه، یه دونه توپه. این لیوانو من پر از آب میکنم و این گوی رو میندازم توش. با چند FPS مختلف این رو ضبط میکنم. اول اگر با همین فریم ریتی که الان این ویدیو داره ضبط میشه، یعنی 23.976 بگیریم، چی میشه؟ میشه این. یه تصویر خیلی ساده، یه گویی که داره میفته توی یه دونه آب. حالا من چیکار میکنم؟ میام این دوربینی که الان داره میگیره رو من تنظیم میکنم روی 96 فریم بر ثانیه و همین پلان رو دوباره باهاش میگیرم. وقتی با 96 بر ثانیه ریکورد کردیم، اگر در تایملاین 24 فریم بر ثانیه بندازیم، من میتونم 75% سرعت ویدیو رو کم بکنم بدون اینکه کیفیتش به هم بریزه، بدون اینکه فریم‌ها با هم قاطی بشن و نتیجهش میشه این. میبینید که قطرات آب رو به راحتی میشه تشخیص داد و اینکه آب داره از لیوان میریزه بیرون رو خیلی قشنگتر و چیزی که با چشم عادی نمیشه دید رو اینجا میشه مشاهده کرد. حالا بیایم یه کاری بکنیم. دوربین رو تنظیم بکنیم روی 180 فریم بر ثانیه. همین کاری که الان کردیم رو توی 180 فریم بر ثانیه میکنیم. یعنی یک چیزی حدود 87% سرعت ویدیو رو ما کم میکنیم و سرعت رو به 13% سرعت اصلی میرسونیم. نتیجهش میشه این. این ویدیو
با 180 فریم بر ثانیه ریکورد شده و در تایملاین ادیت 24 فریم بر ثانیه ادیت شده. تصاویر اسلو موشن اینجوری تهیه میشن. خیلی ممنونم که این اپیزود رو دیدین. لطفاً اگر تا الان سابسکرایب نکردین و ویدیو رو لایک نکردین همین الان انجام بدین. این کمک میکنه که الگوریتم‌های یوتیوب متوجه بشن که مطالب این کانال به دردتون میخوره و شما خوشتون اومده و باعث میشه بیشتر ریکامند بشه و بیشتر دیده بشه و این خوب خیلی به من کمک میکنه که ویدیوهای بهتر و بیشتری و سریعتر و منظم‌تر تولید بکنم و در اختیار شما بذارم. توی اپیزودهای بعدی میبینمتون.